اینجا یه چیزی افتاده روی صفحه که من نمیبینم. دوستان رو نمیدونم باید کجا نه شما تحویل. بفرمایید، شما صحبت کنید، برای کاری به اون چه نداشت. بله، قبل از همه درود بر همه دوستان، آشنایان و افرادی که فعلا حضور دارن و یا موقعیتی نداشتن که حضور به هم رسونن. و همینطور که اولم اشاره کردم، آقای مهندس محقق نظرشون یه چیزی دیگه بود من صحبت کنم، منتها من این دو سه سال کرونا به علت تجاربی که پیدا کردم در ارتباط با مشکلات و مسائل خانواده ها و خیلی زیاد افراد درگیر هستن، گفتم در این زمینه صحبت کنم. و این تجارب و وسائلی که به دست آوردم از مراجعین و مطالعه خودم در اختیار دوستان و آشنایان بذارم و شاید این تجارب من در این به دردخور باشه. هرچند هر موردی که اشاره خواهم کرد برای جوانان و تازه عروس و دامادها هم خیلی مهمه، ولی بیشتر معمولا من افرادی که جدید میخوان ازدواج کنن تشویقشون میکنیم که در حد امکان پری مریتال کانسلینگ قبل از ازدواج چند جلسه پیش یه نفر برن برای کانسلینگ، یکی مثل من و افسارم. برای اینکه متاسفم که بگم که همه تو اینا میدونید ما برای گرفتن گواهینامه دوچرخه یا موتور باید بریم دوره ببینیم. حالا حساب کنید برای ازدواج مهمترین مسئله زندگی هرگز این حرفا نیست، اصلا احتیاج به دوره دیدن نیست، شما برید و ازدواج کنید. و در هیچ کلاسی، هیچ دانشگاهی من نشنیدم که دوره برای این کار باشه. دو نفر با دنیای تفاوت از لحاظ ژن‌ها، از لحاظ یادگیری، از لحاظ محیط اجتماعی، از لحاظ فرهنگ فرعی یه دفعه میرن زیر سقف و میخوان خیلی خوشبخت باشن. خوشبختانه اخیراً مثل زمان ماها نیست که افراد چشم بسته این کار کنن. اونایی که من در خدمتشون هستم میان اینجا، یکی از ادوازهایی که میکنم امروز، اتفاقاً امروز ساعت 11 با یه نفر بودم، گفتم ببین شما حداقل بین 3 to 6 months باید با هم زندگی کنید، چون رفتن یه بار رستوران و من خودم یادم دانشگاه که صحبت میکردم جوانان خواسته بودن در این زمینه، من گفتم روش‌های سنتی شناخت مثل مسافرت کردن، مثل افابر، بعدم دیم نه، اینا انسان میتونه خودشو مدت‌ها نگه داره، یعنی خودشو میگم منظور اون چی که در ذهنش هست میتونه نگه داره. و آدم میخوام که خیلی دقیق کنجکاو بتونه بکاو و اینو کشف کنه. اما وقتی دو نفر با هم زندگی میکنن به 3 ماه لاقل، گفتم 3 to 6 months، دیگه ناخودآگاه آنچه هستن خودشون رو نشون میدن. یه مثال کوچولو میزنم. یه آقای جوانی هم که اختلاف فراوان داشت، البته اینا مالی تو این کاغذم می تجربه خودم، گفت که فلانی ما 7 سال قبل از ازدواج با هم بودیم ولی الان داریم جدا میشیم. گفتم خب به این آسونی من شما را رها نمی، صحبت کن چی کار میکردی. خیلی فشرده و خلاصه ایشون که یه مقدار اختلال روانی داشتن، منظور من دیپرشن یا بایپولار الاخر، به محض اینکه این دختر خانم میخواست بیا پلوشون، یک لیوان آبجو یا هرچی بود میخوردن سر حال. این بیچاره دختر میگه واو این شد شو آدم، این شد مرد. و ادامه دادن که بالاخره بعد از کوتاه مدتی در اینجا با هم جدا شدن، البته خودشون خواست. اینی که مسئله خیلی مهمه واقعا. ما ها که سالهای سال زندگی کردیم و فرهنگ ما فرهنگ ایرانه، به این زودی این قصد خدای نخواسته جدا شدن نداریم. ولی آماری من دارم از یکی از امریکا، البته پژوهشی نشان داده است که ببخشید پژوهش ها، زن و شوهرها بعد از 5 سال 10% جدا میشن.
زن و شوهرها بعد از 10 سال 20% جدا میشن. یکی از عوامل مهم این طلاق روابط ناجور اولیه بوده است که هما نشد. ما خانمای ایرانی، نمیخوام بگم بیچاره چون خیلی محترمن واقعا، خانمای ایرانی پرتحمل ترین به نظر من انسانهای زنانهای دنیاست. تحمل میکنن و مجبورن چیزی هم نگن. به خودتون نگاه نکنید آدمای تحصیل کرده هستید. در پدران ما اجازه نمیدادن که مادران ما اصلا سخن بگن و این بیچاره گله داشت، شکایت داشت، چون هیچ کس اجازه نداشت اینو نگه میداشت. فرو میدادن و ما میدونیم حاصل این سیویرلی دیپریشنه. و شما میبینید مثلا مادر همه گردن کج یه گوشه نشستن، مادر چطوری؟ بد نیستن، قلیون داره میکشه. اما ماها که دیگه جوانترین تحصیلاتی کردیم، خود ما میگیم چیه ناراحتی؟ برای چیه ناراحتی؟ به من بگو، اگر اشکال من دارم به من بگو. اینه که اون اشارهی که من میکنم درسته برای ماها شاید زیاد مؤثر نباشه، ولی در مجموع شامل حال ما هم خواهد شد. یکی از عوامل مهم، قبل از این یه چیزی بهتر بگم، بیشترین عواملی که اختلافات زناشویی را به وجود میاره اینا هست: فشار کار، کار فراوان. هر کدوم میگم 10 تا تجربه میاد تو ذهنم. خانم جوانه مثل که 22 سال ازدواج کردن، چون اینا اسماشو هیچ وقت نمیبینید نمیشته، ما میتونیم دیسگایز کنیم اسمو بگیم. بعد مدتی با آقای بودم، گفتم قربان اگه ممکنه خانمتم بفرست یکی تو جلسه لااقل شما باید با هم باشید. در هر حال خلاصه میکنم، این خانم میگفت که به محض اینکه میرم نزدیکش که آخه بیا با هم باشیم، بی هفت خستم صحبت نکن. حالا من دیتیلزش رو نمیخوام بگم، نمیگم. به هر جهت یک فشار کار، اینا مال کوی که همه الان که زن در یک اتاق، مرد در یک اتاق دارن کار میکنن. اختلال در اثر خانواده های زن و شوهر. دارم اینجا کلاینت هایی که از ایران داره راهنمایی میکنه که بچه تا اینجوری تربیت کن. بابا آخه تو چی کاری؟ آخه یعنی چی؟ با دوباره یه خانمی گفته ببین در من مای 10 میلیون تومان اون زمان 7-8 سال پیش بهت میدم، نیازی کار کنی. با مادرشون ایشون آمدن اینجا که این درسته، رفتیم بیشه یه نفر گفته آره، گفتم اون یه نفر هر که باشه باشه، نه شون بشون هم باید کار کنید، هر دو باید کار کنید. 10 میلیون بی خود داره میده، بده برای خودش باید. به هر تقدیر از یکی دخالت خانواده ها در زندگی زناشویی. مسئله بعد پول، مانی، اونم یه عامل خیلی قویه. مسئله بعد روابط جنسی، سکس، اینا ماها جدی نمیگیریم ولی یه عامل بی اندازه مهمه. کارهای مربوط به خونه، اختلاف فراوان، همه شما من ظرف بشورم و تو آشغاله هم نمیخوا ببری، میخوای چیکار کنی و و و. اخیراً اینترنت داشتم، میگه فلانی ایشون خودش به من گفته امشب بریم یه کافی بخوریم. گفتم چش، من کار دارم، من میام. میگه همینجوری که تو ماشین من درایو دارم میکنم، این با انگشت داره میزنه روی چی. میگم به کی داری تست میکنی؟ میگه نه هیچی نی، من این دوستم دور زدم رفتم خونه. اختلاف. و اخیراً این مشکلات و مسائلی که در کشور خودمون پیش آمده از نظر سیاسی، که یکی علاقمند به سلطنته، یکی علاقمند کلبته، اینا به نظر من پایدار نیست ولی تولید اختلاف میکنه، اشکال میکنه. اینا این دیگه جدیده. هرچند هر کدوم از این زندگی های افراد با هم فرق میکنه ولی در همه مسائل زندگی اینا دخالت میکنه. بذارید یه داستان زیبای دیگه براتون بگم. از طبق آمار، شاید اینو بذارم آخر بگم،
یه مسئله مهم در زندگی زناشویی احتمالاً هر گونه روابطی، مسئله تراسته که افراد نسبت به یک دیگه به نحوی اطمینان خاطر داشته باشن و چشم بسته قبول کنن که ایشون که داره میره بیرون برای این داره میرونه، هیچ کار دیگه ای نیست. این نداشتن تراست باعث انتقادهای شدید میشه و بعد تهدید، باعث خشم و خشم دعواهای مفصل از روابط بین زن و شوهر و حتی دوستان. یکی از دلایل مهم اصلی این اختلافات نداشتن تراست نسبت به هم دیگه متاسفانه. ازدواج هم دیگه که میدونید باید روش کار کنید، یعنی از لحظه که شما بله یا ایشون بله گفت مطلب تمام نشده، تمام مدت باید کار کنید که ایمپروف بشه، یه ایوولف بشه، هی بهتر بشه. اینجا لازمه که اینا خدمتتون بگم 62 قشنگ گوش کنید، 61% از ازدواج های موفق یعنی هپی مریج هنوز کنفلیکت های روانشون رو حل نکردن. ببینید ازدواج های موفق میگن ما هپیلی مریج، اما وقتی در درون با اینا صحبت میکنیم و آره ما اختلافات رو داریم نتونستیم حل کنیم، به بن‌بست رسیدیم، امکان نداره که بتونیم اینا حل کنیم. البته ما راه نشونشو میدیم که خدمت شما هم حتما میگم الان اگر کسی پارتنرش رو درست انتخاب کرده باشه میتونه کنار بیا و در واقع تنها چیزی که به ذهن میرسه برای این گونه افراد کمپرومایز، یعنی پذیرفتن، قبول کردن. و تعداد زیادی، من خودم از خانواده خودم برای دوستان مثل میزنم، برای دوستان کلاینت هم که میان میگم اینطوریه، بعضی ها همونی که دارن میخوان باشه و این یک کانفلیکته. مثلا بعضی افراد یه مقدار OCD Obsessive Compulsive Disorder اختلال وسواسی دارن، خب این به همزننده زندگی زناشویی اگر رادیکال باشه، بابا بشینیم یه نفسی بکشیم، نه مواد میریزه بکش با جارو با پال. البته اینا شدیدترینشون اکثرا به جدایی بیانجامن و با وجه که علاقه ندارن ولی جدا میشن. این اختلالاته، این چیز خاصی نیست. عرض شد که یکی از راه های درمان برای جلوگیری از این مسائل همه اون میدونیم صحبت کردنه، کامیونیکیشن. ولی بسیاری از ماها اسکیل یا مهارت کامیونیکیشن نداریم، نمیخوامم یاد بگیریم و این برای ما یکی از عوامل بسیار بسیار مهمه که فرد یاد بگیره که چجوری صحبت کنه، نه که چجوری صحبت کنه، how to speak not what to say. هرچی میگه مهمی ولی چجوری میگی. مثلا میخوای به خانمت بگی چرا دیر آمدی، ما میگیم start up easy، همین خیلی ساده و قشنگ. قربانت برم، چی شد؟ ماشین خب کجا بودی؟ اینجوری و اون open up میکن. ولی کجا بودی حالا آمدی؟ شروع میشه یکی دوتا سه تا میره دنبال کار. پس حالا خود این مسئله صحبت کردن با فرد کلی مهارت میخواد، کلی مسئله طولانی هست که باید گفت. منتها در ضمن این یه چیزی هست به نام فور هورسمن، چهار تا عامله که اصلا محال شما با صحبت کردن به جایی برسید. اولیش مسئله تحقیره، طرف ها خورد کردنه، برو بابا تو چی حرفی دارم بزنم، برو ببین
تمام شد. اون میشه استونوال بیچاره، میره کنار. تحقیر همسر خود به هر نحوی مخرب زندگی زناشویه، ابن میبره. دوم، اتهام زدن. میدونم کجا بودی، دوباره اون فلانی ها دیدی، بابا بعد از 50 سال، 40 سال، 30 سال این چه حرفیه میزنی؟ آخه برای چی؟ اتهام. criticize، انتقاد، انتقاد بی خود. خود تو هم 1000 تا اشکال داری، انتقاد بید وارده، ولی ما در ذهن بس میخوام کنیم، اینا به کار میبریم بدبختانه. و یکی از بدترین اینا حالت دفاعی گرفتن، یعنی وای میسی بچه پر. و اینایی که حالت دفاعی، چه زن چه مرد، من اینایی که میگم در مورد هر دوه. حالت دفاعی یعنی به من کار نداشته باش، شخصیت من درسته، تو اشکال داری، نمیخوام حرف بزنم. و استون والینگ، مثل سنگ. بسیاری از افراد این مجسمه جواب نمیده، خانم چی شده یا آقا چیه، آخه چی شده. و قهر کردن، اینجا اکثرم به کلانتا میگم بابا جون، کسی که قهر میکنه نوعی ابیوز داره میکنه، ابیوز شوهای تو کنه. و من 20 و چند سال پیش رو شوهری داشتم که 12 سال با هم حرف نزده بودم، و من میگفتم ببخشید چجوری، چون میگم مینویسیم رو کاغذ یا یه کار میزنیم اون میفهمه، اونی شد زندگی زناشویی. آره، در صحبت کردن اینا هست. پس برای اینکه زندگی پا بگیره و ساکسسفول باشی در زندگی زناشویی، غیر از اون مسئله تراست که خدمت شما گفتم، آنستیه، روک و پوسکنده، حقیقت. چرا دروغ میگی؟ چرا چاخان باشه؟ میوچل رسپکت. واو، یکی از مهمترین مسائل احترامه به هم دیگه، میوچل، دوتایی به هم. و این یکی از عوامل نبودش، یکی از عوامل مخرب زندگی. و اگر هم افراد از هم جدا نشدن، they have no connection. بذارید اینم مسئله براتون بزنم. شما میدونید دو تا زن، یه زن و شوهر خیلی ظاهرن در جلسات حضور پیدا میکنن، در جشن تولدها هستن و برای نوه‌هاشون تولد میگیرن و و، اما دیپ داون اینا اصلا کانکشن ندارن، با هم نیستن. در زندگی زناشویی دو نفر باید با هم کانکت باشن، ارتباط داشته باشن. و اون بیچارا چون سالها از دوران ازدواجشون گذشته، نمیتونن کانکشن برقرار کنن، نمیتونن هم بگن ما طلاق میخوام. به کی بگن؟ داماد داره، عروس داره، نوه داره و و و، نمیتونه. پس اینا کانکشن ندارن. شما میبینید اکثرا ماها، شماها میگیم که آه این چقدر زن و شوهر نازنینم، پشت دور میز نشستن. من میگم نه، زیر میز نگاه کنید داره با هم لگد میزنن یا با هم اختلاف دارن، به سادگی نمیشه اینا پذیرفت. یکی دیگه از این عوامل اینتیمیسیه، یعنی صمیمیت. اینو من لازمه بگم برای بعضی از دوستان، بعضی از دوستان، نه حالا قدیم یا حتی الان، اینا میرفتم با افراد مثلا پراستیتوت، افراد چی اسمشون رو میذاریم در خانه افاف این برون، و یه چنین کاری میکنن، میان بیرون دوباره حوض میکنن. یعنی چی؟ سیکس ادیکتی، اعتماد، اعتیاد داری بسه؟ نه، در این گونه سیکس به هیچ وجه انتیمیسی نبوده، صمیمیت نیست. تو یه پولی دادی، اونم یه پولی گرفته، با هم خوابیدی، این به درد نمیخوره. انتیمیسی یعنی
صمیمیت و عشق و علاقه به هم. و تونتون دارم میرم که به همه برسم. یکی امپاتی، دقت کنیم ما در حد امکان خودمونو پاهامون تو پاهای یا کفش خانوممون بذاریم یا اونا تو کفش ما بذارن. وقتی شما از در میاد کوفته و خسته، خانم نباید هیچ کنه سوالی کنه فعلا. حالا درسته مثل قدیم نمیخواه بره چای بیاره یا دست و پای شما رو بماله بشون، نه، ولی اجازه بدید تیک دیزی یه مدتی تا آره. و هم وایس برسا خانم هم همینجور. بنابراین وقتی یه نفر شنیدم همه اینا اختلافاتی که میبینم، بچه کوچک بغلش، آقا راه میره، خانمش اونجا نشسته، میگه آقای دکتر این وقتی که نهارخوری ها در نهارخوری رو به این ور بذاره، خواهی شد اختلاف و بگو رو به اون ور بذاره. خانمش میخنده میگه خب من به این چی بگم؟ میگه واخه یعنی چی؟ این بلند چی آمده پلو من برای هزینه میکنی چنده برای که این اینجوری میذاره؟ تو خود تا جاییشون بذار. درست کردن یه قیمه 7-8 ساعت وقت میبره. ولی خب من میشینی تو به جایی که تشکر کنی، حتی تو جمع گاهی بود، این چی بود درست کردی؟ نه نمک داشت، نه فلفل، یا من خودم حضورم به دوستانا دیدم، این چی بود؟ بابا جون کشتم خودمو، زحمت کشیدم. اینم بگم خانمم اینجا باشه الان منو اعدام میکنه. حلیم درست کرده بود، چون داماد حلیم دوست داشت، به من گفت تو هم یک کمی صبح میخوری؟ گفتم آره. یه من اولین قاشق رو گذاشتم در اون، گفتم این چرا نمک نداری؟ گفت وای بلا نصف خاک بر سرم، اصل نظر بل نمک نریختم. گفتم من دو جا بردم، اونا را زنگ بزن بگو نمک بریزن، بقیه ریخت. البته خانمم هزار جور صفات نیک داره و هنرمند آشپز، ولی برجت برجت ما سنمون در یه حدیه که یادمون فراموش میکنه. الزایمر هم نداریم، ما اشتباه نکنیم، این الزایمر نیست، فراموشیه که باید در این سن و سال رخ بده بر تقدیر. ولی خودتو بذاری قسم نمیخوام بخورم، من فقط خندیدم کنم اب نداره، نمک بذاری هم بزن. اونم که من بردم، من خودم زنگ بهش میزنم، زنگ ده گوه آقای تو این حرف ها چیه؟ من الان خودم نمک میریزم فلا. گفتم نه اینجوری شده. پس ام بذاری با آخریش هم کمپشن، عشق، علاقه، گذشت، اینا همه باید در وجودت باشه که یه زندگی خوب سالمه، لااقل خوب برای خودت راحت شب بخوابید شما، ایشونم بخوابن. یک کتابیه که اخیراً خودم اسمش از Five Love Languages، 5 تا زبان عشق علاقه. اولیش affirmation، یعنی در حد امکان بگید بزنتون که I love you، حالا به زبان خودمون، مرسی قربانت، خیلی این قضات خوبه، خیلی جالب بود، چقدر زحمت کشیدی، ما اصلا عادت کم داریم تو این زمینه. یعنی appreciation که یه عامل مهمه، ما کم میکنیم، میگم خب اون وظیفه شه، بابا خب وظیفه شه، ولی یه به این غلیظی وظیفه شده که خیلی چیها رو انجام بده. receiving gift، gift بدیم و بگیریم. از نه بابا ما الان 40 سال ازدواج کردیم، gift یعنی چی؟ بابا جان مثلا مادی نیست، اون میدونه که شما دوستش دارید، یا برای شما یه چیزی میگیرن شما احتیاج به بلوز نداری، ولی لذت میبری، خیلی خانمت گرفته، این گیفته. ما عادت قدیم نداشتیم، تالش کنم یادمونی که پدرمون گیفت گرفته باشه برای مادرمون، فکر نمیکنم. خب ما هم اونجوری بزرگ شدیم. یه مسئله خیلی مهم quality time، کیفیت زمانی، زمان خوش باشید، زندگی لذت باز با افراد، با زن و بچه باید زمان برش بذاریم. دیدم اینجا مثلا این تجربه منو کشته، خانومه هر دوشون هم highly educated، به کسی نگیم، یکیشون پزشکه، یکیشون هم برجه تو مایه،
خیلی خیلی معذرت میخوام از شما، اینا خصوصی مطمئن 30 سال پیشه، میگه آقای دوبی این داره با من روابط برقرار جنسی داره، داره فوتبال نگاه میکنه. جدا شدن در اون سن و سال به ولاهه، جدا شدن. اون رفت به یکی دو، جالبه که آقای زن دومش آورد پلومه، یعنی یک چنده. بنابراین quality time، یه زمان خوب، بگه اوکی ساعت 6:30، چون حالا خودم این کارم اینو میگم، جا جودی ما من میبینم، میه بریم ببینیم، میگه نه من الان خدمت میگه اوکی پس من میبینم برای تعریف میکنم مثلا. پس یه چیز مشترک، وقتی میگم کانکشن نیست، کانکشن اینه با هم فیلم ببینیم، با هم چایی بخوریم، با هم صبحانه، با هم اینا کانکشنه، نه اینکه تو بخور حالا من میام، من حالا باید برم دوست دوستم فلان. نه البته اینایی که میگم هیچ کدوم شما نیستی، تا فقط دارم به عنوان تجربه خدمت شما میدم. quality time act in service، کوشش کنید در بعضی مواقع در خدمت خانم باشید، ایشون هم در خدمت شما. مثلا میبینه که شما از آش جو خوشتون، این سرویسه، بهش باید بگه فردا برای آش جو میخوام بپزم، ببین چقدر خوشحال میشی مثلا، یا فردا با هم فلان جا میریم. اینا رو اگر رعایت کنیم یه اندازه زندگی شیرین میشه. بعد آخرش فیزیکال تاچ، مثلا یاد ببخشید خودم رو میگم که تاچ کردن هم زیاد بلد نیستیم که تاچ کنیم طرف فردمون. برای ما البته من از همه شما قدیمی ترم، شاید یه خوردی حرفام بی ربط باشه، ولی عادت نداریم. او نه دست من نذار، داره بچه میبینه، بچه لذت میبره، تو همه در ماچ میکنید، میخنده ولی قش میکنه خوشحالی، میگه ای چقدر خوبه، پس آدم اینجوری بود. بله ولی بله نه نه، دختره داره میبینه، دختره میبینه این بد نیست، زنته یا شوهرته بغل میکنه داره بوس میکنه، در حضور او این کارا کن حتما که بفهمه. ولی خب ما یه مقدار متاسفانه قدیمی هستیم، منظور من خودم هم. یه خوردی اشکال هست، نمیخوام پیشبینی جدایی شدن ها به شما بگم چه عواملی باعث جدایی افراد میشن که افرادی رو کانکشنش از دست میدن و باعث طلاق و جدایی میشن و یکی از بدترین کاراست در این سن سال بالا لونلینس، تنها بودن، مهمترین عامل زودرس مرگ و میر در این زمینه آدمایی که سالمن. داشتم دیشب تعریف میکردم برای یه نفر، گفتم لونلینس و آیسولیشن با هم فرق داره، گفت اینا که یه معنی داره، گفتم نه، آیسولیشن خب گوشی انزوا گرفت میخوای کتاب بخونی یه اب نداره، اما لونلینس تو کسی رو نداری، همه پریدن تو رو ول کردن رفتن، هیچ راهی نداره جز قصه خوردن، هارت اتک، استروک و الاخر. بنابراین نباید تنها بود به هر نحوی، نباید. من دیگه خورد دارم کم کم، تا دلتون بخواه اینجا نوشته دارم، ولی نمیخوام دیگه اینقدر شما رو دردسر بدم، دلم میخواد به سوالاتتون پاسخ بدم، چون ممکنه یه ده سوالاتی داشته باشید و همین که گفتم، همین که دوچرخه دایسنس دوچرخه احتیاج به دوره داره، ما هیچ کنون دوره ندیدیم، یه دفعه نگاه کردیم گفتم واو من چند سالم، تو چند سالته، خب تو کی هستی، من کی هستم، اوکی بریم حالا همو ببینیم. و اخیراً هم که بدتر شده، آقای شاد 3 ماه نیست ازدواج کردن، میگم اولین سوال ما اینه خب چجوری آشنا شدیم، او از طریق اینترنت، ایشون ایران بود، بله بله، چقدر با هم حرف زدیم، شبای 1 ساعت نیم ساعت و ایشون آمدن اینجا، 3 ماه گذشت نگذشته، حالا یه عده میگه اینا میان اینجا چی بگیرن، پی آر بگیرن، پرمنز رزیدنسی بگیرن، بودم نه نه قربان، اونجا که اونجا تو گفتی نشون ندادی و ایشون هم
میشد کار اولی سوال به کجا آشنا شدید چجوری آشنا شدید یکی میگه دو بار آشنا شدید معلومه یکی میگه نه با تو فلان کلاس آشنا شدید قشنگترین از نظر من تو کلاس درس و الاخر بنابراین همه این مسائل هست و اگر زحمتتون نشه هر گونه سوال در این زمینه که صحبت کردم هست من در حد بضاعت در خدمت شما هست خانم زبیری منو میشنوید شما بله چه دادم بله خواهش میکنم خیلی ممنون آقای دکتر دایی از صحبت‌های ارزشمندتون و مفیدتون حالا پرسش و پاسخ شروع میشه از آقای مهندس حمیدی لطفاً سوالتون رو بفرمایید خواهش میکنم خیلی ممنونم آقای دکتر دایی بی نهایت ممنونم از لطفتون به هر حال من واقعا کلی استفاده کردم ممنونم از لطفت سوال من بیشتر در رابطه با اصولا ازدواجای ایرانی ها با غیر ایرانی به طور کلی که با کالچر و زبان و مذهب دو تا چیز کاملا متفاوت به اصطلاح خب از زمانی که انقلاب شده این خیلی خیلی پیش اومده در کل دنیا در واقع من میخواستم اگر لطف کنید یه مقدار با تجربیاتی که دارید این نوع ازدواج ها رو چه مسائلی درش داخلش هست که احتمالاً آخرش بخوره به این که از هم جدا بشن یعنی شما خیلی عوامل رو اشاره بهش کردید اینو میخواستم یه مقداری اگر لطف کنید یه مقداری باستر به اصطلاح در این مورد یکی این سوال بود حالا من نمیدونم یه سوال دیگه هم دارم باید وایستم بعدم دوباره اگر نوبتم شد من سوال دوام رو هم خدمتتون میگم ولی فعلا همون یک سوال رو میگم که به دوستانم اونا هم به نوبتشون برسه خیلی ممنون جناب مهندس حمیدی خواستم زحمت بکشید یه مثل برای من بزنید اینا در چه مقوله ای من بیشتر از این یکی این که به اصطلاح اصولا این نوع ازدواج ها یعنی ازدواج ایرانی ها با غیر ایرانی به طور کلی با کالچر های یکی این که این خب الان 40 سالی گذشته بیشتر شاید این ازدواج ها خیلی زیاده در کل چیزا من میگم با توجه به این تجربه‌ای که شما دارید آیا مواردی هم داشتی در این زمینه که اینا از هم جدا بشن و چه عواملی باعث شده که جدا بشن خیلی ممنون عرض شود که عامل مهمیه به خصوص حالا اگر خودمونم نمیدونیم بچه هامون یه چنین چیزهایی در ارتباط هست همینی که خودتون میدونید اشاره کردم اول مسئله فرهنگی حالا ژن رو میذاریم که مسائل فرهنگی مسائل اقلیمی مسائل سیاسی اینا خیلی تأثیر مهم داره در افراد زندگی چون افراد هر فردی با یک کولباری از خاطرات تلخ و شیرین وارد زندگی زناشویی میشه متاسفانه اکثر افرادی که همینطوری ازدواج میکنن با آدمای غیر هموطن غیر همفرهنگ من این مجموعه که اینا همه بذارم تعدادی که دیدم اینا موفق نیستن به نحوی اینی که میبینم در تجربه کوتاه خلاصه من چون من زیاد در این زمینه شاید مجموعاً 10-12 تا این 30-40 سال اطلاعات دارم معمولا نیست برای اینکه اینا بسیار آدم های خوبی هم ولی دو تا فرهنگ مختلف دو تا زندگی مختلف حالا ژنا هم گفتم مختلف مسائل اکتساب مختلف و معمولا موفقیت کمی درشون این ایده من بود بله آقای مهندس زاهدی لطفا سلام عرض کردم اولا جناب آقای دکتر لذت بردیم تجدید خاطره شد به دانشمون که خیلی اضافه شد در این آقای من اجازه بدید که ورود جناب آقای دکتر بنی جمال خیر مقدم بگم آقای دکتر لینک قبلی داشتن ولی ایشون انقدر علاقه من بودن به ازتالی جناب دکتر که در همین چیز زنگ زدن و الان تشریف دارن آقای مردانشون رو میبینیم خیلی خوش آمد میگم جناب دکتر شما این مطالبی که فهمیدید
بیشتر من تصور کرد، یعنی تصور اینم که شما به مردا بیشتر میگفتین، یعنی طرفتون تمام اینها مرد بود، و آیا به این معتقدید یا واقعا خانم‌ها هم بعضی موقع چند درصد همیشه تو این کیس ها مثلا از صد اگه ما بگیریم که این جریان باشد در... که به طلاق کشیده بشه یا به این زندگی که واقعا میشه از جهنم هم بدتر. البته ما خود همونطوری که فرمودید ماها، من یکی از کسی هستم که بدون اغراق بی نهایت از ازدواجم راضیم، چون نزدیک 17 آذر ماه 1345 بنده ازدواج کردم، بنابراین یه چیزی نزدیک 55 ساله و خیلی کم این مطالب اصلا به هیچ عنوان برخورد نشده. اما به طور کلی میخواستم استاد کنم این آیا واقعا بیشتر مردا باعثن یا خانوما؟ سپاسگزارم. بله خیلی ممنون. خیلی مشکله که اینو دقیقاً آماری ما در این زمینه نداریم. در ایران که مطلقا اینجا هم همینجور من نخوندم که تقصیر با کیه چه جوریه، ولی به علت مسائل فرهنگی که مذهب ما هم تو فرهنگه، میدونید که یکی از عناصر فرهنگ مثلا مذهبیه که همیشه تا این اخیر که این انقلاب سوم قشنگ داره شروع شده، زنها افرادی بودن که تحقیر شدن در یه جمله. در نتیجه اگر بخواد از من بپرسید واقعا کیا باعثن کیا مقصرن، بسیار مردای خوبی هستن، بسیار مردای فهمیده ای هستن، ولی اکثرا راسته، حرف شما خیلی درسته، من روی سخنم بیشتر با مردها بود، درسته، اکثرا اشکال با ما هاست، برای اینکه ما هستیم و ما هم گناه نداریم قربان شما، به خصوص افرادی مثل شما و من. خونه خودمون دیدیم پدر چه حالتهایی داشت نسبت به مادر، از در می آمد ارد شروع می شد دستور، اینا درست کردی؟ حالا برو اون کار کن. و ما تحصیل کردیم اینا هی کمش می کنیم، خلاصه می کنیم، مصالحه می کنیم، ولی یه تگرفتی تو ذهن ما هست، هنوزم ما مارد هستیم، هنوزم یه مقدار این حالت ها داریم. بنابراین راست میگیم، من بیشتر تمرکزم روی ما مرداست و اینا را برای شما ببخشید بیشتر گفتم که خودمون یاد گیریم چجوری صحبت کنیم، چجوری طرفی را خورد نکنیم. البته بسیاری از وقتا خانم ها هستن، درست هفته پیش یه نفر داشتم که خانم با کمال جوان، با کمال نمیدونم چی، گفت ببین من اینم، تو چی چه کار کردی؟ گفتم خانم یعنی چی تو این هستی؟ ایشون چی کار؟ مگه شما زندگی چجوری باید کنید؟ من دوتاتون یکی نیستید، من ندارم، we not I always we، ما دوتا. بعد جد گفتم شما یه جلسه خود تنها بیا برای که با هم یه خودی صحبت کنیم. تو خانمه هم هست، شکی درش نیست، البته اینا جوان هم اینجایی هم اینجا آمدن. بله ما مردا یه مقدار، و گفتم گناهی نداریم برای اینکه that's what we raised، اینجوری بزرگ شدیم، اینجوری به خودتون مگه یادتون نیست وقتی بچه بودیم دختر میخورد زنین وای غش کنم مرد بلند شما یاره و را بیفتیه چی بچه نره نباش. ما اینجوری ری بزرگ شدیم یواش یواش این حالت ها داریم، ولی ماها که تحصیل کرده ایم از روز اول گفتم ازدواج از روز اول دوسته کارتون شروع میشه، در حالی که یه عده زیادی همون عشق روزای اول کارشون دیگه میگه تمام شد، تمام نشد به هیچ وجه. شما باید روش کار کنید، کار کنید، کار کنید تا به سنی برسید که الان مهندس زاهدی رسید و من میدونم که چقدر روابطشون با خانواده عالیه، خوبه. سپاس گذارم. آقای نوروزی لطفا بفهمید سوالتون، خواهش میکنم. سلام مجدد خدمت همه دوستان. جناب دکتر خیلی تشکر میکنم از سخنرانی بسیار خوبتون. واقعیت اینه که
میشه گفت همه ما این نکات رو کمتر یا بیشتر در طول زندگی برخورد داشتیم و تجربه پیدا کردیم، ولی هیچ کس پیدا نشده بود مثل جناب عالی اینها رو منظم کنه، ارگانایز کنه و با یه اوردر خیلی خوبی به ما بگه و این موضوع به حالت آموزشی در واقع تبدیل شد. خیلی ممنونم از این لطف شما که این زحمت رو کشیدین. سوال من این هستش که من زوجهایی رو میشناسم، زوجهای جوانی که میگن که خب طلاق بگیریم مگه چی میشه؟ چه اشکالی داره؟ چرا طلاق چیز بدیه؟ ما اگر بعد از 3 ماه و 6 ماه زندگی به این نتیجه رسیدیم که با هم تفاهم نداریم جدا میشیم و بعد اون میره برای خودش، من میرم برای خودم، آیا دوباره ازدواج میکنیم نکنیم هم به خودمون مربوطه. اینا اینو میگن. البته منم با توجه به سن و تجربه و اینها اعتقادی به این موضوع ندارم، طلاق چیز خوبی نیست و برایش دلایل خیلی محکمی دارم، ولی این سوال رو از شما میکنم که این زوجها اگر از بنده یا جناب عالی این سوال بکنن بهترین جوابی که میتونیم بهشون بدیم چیه؟ سوال خیلی ساده اینه که چرا طلاق بده؟ بله، عرض شود که اولا اگر بچه‌ای در میان باشه که دیگه خیلی بده، یعنی در واقع بچه‌ای که نخواسته به دنیا بیاد شما به دنیا آوردید و زندگی این بچه به هم بریزه و چیزایی که خودتون میدونید. افراد باید، من در یه مقاله خیلی وقت پیش نوشتم که بابا وحشت نکنید از این هزینه‌ای که میکنید پیش یک پروفشنال میرید، راهنماییتون میکنن، مسئله طلاق رو بذارید آخر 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 که دیگه به هیچ وجه هیچی درست شدنه نیست، طرف شخصیتش همینه. تو اینم حالا مسئله شخصیت گذارم، اینو خدمت شما بگم جالبه. ما همه چیمون به سادگی میشه عوض بشه، اما پرسونالیتیمون به خوبی زودی عوض نمیشه. داریم اونا، البته اونم ما حتی دیگه نمیدونم از ژن ها مهمتر نداریم که میگن بعضی ژن ها درسته 100% رو افراد اثر میداره، ولی انسان ها گفتن نه چنین چیزی نیست. الان ژن ها در وجود آدم فقط 30% موثرن، بقیه شو خود آدم ها. نمونه میخوای یه آدم اوبیس چاق مادرزاده جناشه، ولی چه تعداد اوبیس دیدید شما که اینا بعد از ورزش و نرمش و عمل جرم فلان فلان شدن 250 پوند هست؟ پس ما میتونیم اونم تغییر بدیم، ولی شاید که بخوان. پرسونالیتی کیه؟ یه عامل کوچولوشا بگم که تو کتاب خشم نوشتم، آدمایی که عصبانی هن. زود از کوره در میرن، زود آمپرشون میره بالا. نمیگم این نمیشه، اینا هم انگر منیجمنت داریم، ولی اینا چون جزء خمیره شونه، به قول دکتر مهری راسخ اگر هست خدا نگهش داره، اگر نیست خدا رحمت، میگفت شخصیت کلی وجوده. راسته، همه وجود آدم پرسونالیتیه و سخت عوض کرده. به افراد میگم اگه این شوهر تو یه ذره دست بسته به قول معروف مینه درست میشه یواش یواش، اما اگر بوردرلاین پرسونالیتی دیسوردر داره، اختلال اونجوری داره، خیلی مشکله. یا کسی بایپولاره، یعنی آپندانه، اول صبح مثل بوت زهرمار زور هپی خوشگل، خب این اشکال باید بره رفع کنه. وقتی میگه آقا اینجوری هست، میگم اینجوری هست. یا مثلا این کسی که از نظر این خواهر عزیزم اینجا مسئله سکس که چیزی نیست، میگه این اشکال داره، یا باید بره معالجه کنه، یا من سکس تراپیست بهش معرفی میکنم، یا از نظر دارویی بره باید حل کنید مسائلو. بعد میگه آی دکتر منم یواش یواش خاموش شدم. گفتم غلط کردی، معذرت میخوام، اشتباه کردی، خاموش شدی. نمیگم مثل حواس، قضاست، آبه، ولی مهمه، یکی از عوامل مهم زندگی زناشویه. گفتم اینتیمیسیه، صمیمیت، عشق و علاقه. میگه نه. بنابراین قربان شما همجه که اشاره کردم، افراد باید در صدی اصلاح برای به خودشون کمک کنن، کمک بگیرن. اگر دیگه همه این راه را رفتن، همه رفتن، دیدن نه اب نداره جدا شد، فقط زمانی من اینو بسیار بینیم که بچه نداشته باشه جدا شد،
من معمولا میگم افراد بین 3 تا 6 مانت با هم زندگی میکنن. آقای دکتر ما 6 ماه 6 ببخشید 6 سال زندگی کردیم داریم جدا میشیم. گفتم خب اگر جدا نمیشدید بدتر بود، 3 تا بچه میرفتید با هم زندگی کردید، دید به درد هم نمیخورد. با آرامش این با در باید برید با خوبی و خوشی. خیلی از افراد طلاق میگیرن با هم هنوز دوستن، خیلی خوبه، من توصیه میکنم اینا. ولی بچه داشته باشن من نمیدونم، یعنی من که کسی نیستم، ولی اگر از من مشورت بخوان میگم نه، برای اینکه این جوان این بچه من متاسفانه در نورت امریکا این حرفا نیست و شما هر روز میبینید ابیوز های مختلف. یک مرد عوضی میارن در منزل با این بچه معصوم با این دختر و اینا همه شنیدید، نیاز به گفتن نیست. و من چون کارمه بیشتر پیگیری میکنم و خیلی هم ناراحتم، خیلی هم عصبانی هم. و عجیبه اینم بعدی براتون میگم، چند وقت پیش میگفتم که مردای ایرانی چه شرونن اینجوری، گفتم نه اینجوری نیستن. تو میزان کشیشایی که در امریکا 100 هزار نفر افرادو ریپ کردن رابطه جنسی، و من اخیرا همین هفته پیدا شده که در مدارس این کارا کرد میکنن، همین این هفته CBC. تا حالا من میگفتم خب اینا ادالت مثلا تو قسمت ورزش تو قسمت، اما تو مدرسه اینی که نه، مرد ایرانی ها چشچرا نیستن. ما خودمون چشامون رو میبندیم. های خانوما ببخشید، میگه نه شوهر شوهرهای غیر ایرانی غلط کردی، نیست اینجوری، اشتوال اینجوری نیست، برید بپرسید چه جوریه. دست دکتر بزنیم به خود والا ایرانی اینجوری نیست. دست بزن آقا با زنده های دکتر های اینجا ما های دکتر مریدت شدیم. ما بودیم، ما قبلا بودیم، ما سال هاست بودیم. سال شدم انشالله که جواب به شما داده باشم. آخر سر اب نداره جدا بشن، البته باید سن و سالم در نظر بگی، خیلی مشکله. رفت این الان من همین امروز ساعت 10 یه جوانی داشتم، این دوست دلیتش کرده بود، با هم رابطه اینجوری دارن. اصلا من میگفت دیشب داشتم خفه میشدم، گفتم برای اینکه انگزایتی اتک گرفتی پسر جان. و الان دارم هم بزنم راحتم، راحت شدم. گفتم برای اینکه مجال نداشتی حرف بزنی عزیز دلم، اینجوریه دلیتت کرد، خود میکن دوباره جواب میده به نداد به درنه، ولی بعضی ها ول کنه معامله نیستن، اشکال دارم، من میدونم اونا هم میدونه. anyway. بله خواهش، من پس سوال خودم رو انجام میدم، بعدم فکر کنم دیگه سوالی دیگران ندارن، اگه ندارن من سوالم رو انجام. آیا دکتر دایی من یه سوالی داشتم در مورد این اختلاف رو فرمودیم که 8 مورد فشار کار، دخالت فامیل، روابط جنسی، کارهای بله موضوع سیاسی، تراست، مهاجرت کجای کاره؟ خیلی مهم. بله مهاجرت یعنی بله مهاجرت، برای اینکه من فکر میکنم وقتی که خیلی تقریبا درصد زیادی وقتی که خانواده از ایران میان اینجا، این مهاجرت باعث جدایی میشه. حالا چه مسئله مالیه که شوهره نمیتونه اینجا کار پیدا کنه، یا خانم استقلال مالی پیدا میکنه دیگه زیر بار اون زورایی که تو ایران میرفت نمیره، و اینا تحت شعاع میده همه اینا رو. و من فکر کنم تمام این 8 مورد حالا به جز یک دوتاش اگر تو ایران بود شاید اصلا جدا نمیشدن، یعنی خانوم یا آقا گذشت میکرد، ولی اینجا احساس میکنم دیگه احساس میکنه برای چی باید گذشت کنه اگر از نظر مالی مستقل، یا آقای اگه کار نداره برای چی باید بیاد کوتا بیاد. من فکر میکنم فقط سوالم این بود که آیا مهاجرت کجای این اختلاف ها هستش. برشم خیلی ممنون. این داستان رو من حدود 30 سال پیش خدا رحمت کنه آقای یزدانفر اونجا در دو سه جلسه نوشتم. این جمعیتی که میاد خودم گفتم یک روزی گذاشته بودم برای افراد برای ادپتیشن و اینا، خیلی مشکله در یه مورد. منتها یه چیزی تو ذهن من هست، اینجا آنچنان را آنچنان تر میکنه. دقیقا. من معمولا اختلاف دارم در زندگی زناشویی در ایران، همه دیگه که اشاره کردید، اینجا میان محیط
بازتر بهتره. و ما متاسفانه فورا میگیم اینا آمدن اینجا جدا شدن، امن جدا شد. میگیم آخه چجوری جدا شد، چرا جدا شد؟ اینا معمولا اختلال و یه عامل خیلی قوی، اینا دوتا با هم تصمیم نگرفتن در ایران. شما واقعا تعجب میکنید. من حتی بچه 4 سالم رو اینوالف کردم، گفتم تو بگو بنم دوست داری از ایران بریم؟ نمیدونم. خوبه نمیدونم. منم گفتم نمیدونم. با دختر، با خانم، با پدر، ما همه وقتی توافق شد یه کسی نمیتونه ایراد بگیر بگه آره تو هم دیدی ما را اکثرا اینجوری میان که نه ما بریم بریم. من میگم بریم، اینجا دیگه قابل زیستن نیست. خب میان اینجا. همدی که شما اشاره کردید خیلی هم درسته که به خانما فورا کار میدن و خانما کمرشون دولا میشه برای کار، میرن مکدانلد. آقایون نه، مهندسم من آخر آرشیتکتم، من دکتر، من کلیری نه. اما زن شوهرهای خوب خانمه میره تو آشپزخونه ظرف میشوره تا آقای لایسنسش رو بگیره. خیلی ها اینجوری هم هست. البته خیلی خانمه ها شغلای بالاتر هم میگیرن، مثلا ریل اسی دوره میبینن، فقط هم آشپزخونه نمیرن. بله. و آقایون ممکنه کار نتونن پیدا کنن. من چون دیدم، خیلی دیدم. بله. من خدمت شما گفتم خانمه ها سریعتر به کار وادار میشن و عیبی نداره، میرن کار. آقایون یه ذره کندی میکنن، برای اینکه گفتم در ایران مقامی داشتن، نه در ایران، در هر کشور خودش، در هند مقامی داشته و باید یه مرتبه میگه چیه من برم استارباک کار کنم. آره بابا کوتاه مدت اپ نداره، کنیدین اکسپریانس خیلی مهمه. ما اون اوائل آمده بودیم میگفتن چنین جایی کار کردن خوبه، بعد فهمیدم چرا. خانمی که از ایران میاد میشه کشیر، پول پرت میکنه جرم. او چی؟ تموم تو اخراجی، مگه پول پرت میکنه اینجا؟ یا اگه بری تو بانک، نه باید احترام بذاری، سلام تعارف کنی. اینجا کشور اینه، مثل ایران نیست. داستان من خیلی از ایرانه. اینه داستان فرق میکنه، یه چیز دیگه است. اینی که معمولا بله خیلی مهمه و خیلی از افرادی که هنوز تصمیمات جدی قبل از آمدن نگرفتن اینجا بیان به هم میخوره. محیط بازه، نه محیط این که میتونن جداشن، نه قربان، نه محیطیه که خیلی اشاره تعمل مشکل دیگه. الان بعدم امو خاله و دایینه که نه بابا این حرفا که با بغل کن همون صلوات بفرست حل میشه. کجا حل میشه؟ به صلوات چی میشه؟ anyway خیلی لطف کردی، سوالم خیلی خوب بود. مسئله فرنگی. خواهش میکنم، خیلی متشکر از لطفتون. آیه مهندس محقق لطفا سوالتون. بله چشم. آقای دکتر دایی حقیقتا صمیمانه تشکر میکنم از طرف هیئت مدیره کار مهندس و واقعا سخنرانی فوق العاده جالب بود. حالا من اگه اجازه بدین دو تا سه تا سوال رو داخل هم میکنم که بعدش هم آقای حمیدی هستن و زیاد نیستیم. تقریبا 90% اون کسانی که با ما همزمان اومدن کانادا، من خاطرم هست که اینها و آقا و خانم از هم جدا شدن. آیا می شود به صورت آماری گفت که دلایل وجه عمده این دلیل چیز جدایی بر حسب آماری توی کامیونیتی ایرانیان چی بوده؟ یکی این سوالمه. یکی این که نظرتون در مورد این ازدواج هایی که از طریق ارتباطات آنلاین و اینترنتی صورت میگیره تا چه حد میتونه در واقع قرین موفقیت باشه؟ و سوال آخرم هم اینه که چند درصد افراد باید نقطه‌ات مشترک داشته باشن که بدونن به درد هم میخورن؟ چون بالاخره همینجور نیست که مثلا همه افراد بتونن دو نفر رو پیدا کنیم که همه خواستها و مطالبات و نقاط فکر و اندیشهشون یکسان باشه. بالاخره یه درصدی، یعنی یه ریتی دستمون باشه که ملاک و معیار و محکم باشه. ببخشید اگر سوال آدم زد شد. خواهش میکنم. من از آخری شروع میکنم که چقدر افراد با هم باید نقاط مشترک داشته باشن. والا ما فکر میکنیم اصلا نباید نقاط مشترک داشته باشن، متفاوت باید باشن. اگر یکی خیلی شبیه دیگری باشه رنگی نداره، باید متفاوت باشن. منتها
یه عده معیارهای مهم علمی رو در نظر بگیره. مثلا در زندگی زناشویی 50-50 ما نداریم. من اینقدر در میام تو اینقدر. نه نه، هر که هر کاری در هر زمینه، در زمینه کار خونه، هیچ وقت یاد آدم، یاد من نیست که خانم میگه این کار کن، من خودم اتوماتیکوار یه ده کارا بلدم، میدونم میکنم، ایشون من میگم یه ده، نه نه اختلاف شروع میشه. نه، بنابراین مشترک نباشید هاشون اب نداره، نباید باشه. ولی یواش مثل نقاشی، مثل موزاییک، رنگی، اینا قشنگتره، اب نداره. منتها در طی زمان همجی گفتم بر روز اول باید شروع کنن به ساختن همدیگر رو، کشف کردن، درک کردن و در نتیجه خودش رو تغییر دادن. آیا شما همون آدمی هستید که روز اول ازدواج بود؟ نه، خیلی عوض شدید. چرا؟ خودتون خواستید عوض شدید. اگر نخواهید نمیتونید ادامه بدید. ایشون من عامل دوم که اشاره که اینترنتی، من موفقیت زیاد ندیدم. بله برای تفریحات سالم خوبه، یه در رو اینترنت یه چیایی میدیدم و یه چیایی میگن و میان و تمام میشه. چون یک با هم درست آنست نیستن، حرفای صحیح نمیزنن و حتی از ایران به اینجا که یه خوردی هوا هم پستره، یه مقدار هدف اینه که بگو، نه که الان قدیم، الان که دیگه همه میخوان فرار کنن که به یه نحوی. باید شما اینا رو خیلی تحت نظر داشته باشید. و من شخصا موافق نیستم که از راه دور بدون شناخت، من گفتم الان باید زندگی کنید با هم، حداقل 3 تا 6 ماه هم زندگی کنید. چجوری رو خط میتونید؟ میگه ما فلانی، ما تا صبح 4 ساعت حرف میزنیم. خب حرف زدن یعنی چی؟ به چه دردت میخوره؟ تا 4 ساعت با هم حرف زدن قبول، چی یاد گرفتی درس؟ هم یا مگه داره حرف میزنی حواست به جای دیگه است، یه چیزهای دیگه فکر میکنی، لوت بر نمیداری و الاخر. اینترنتی و عدید من عاقبت اونطوری نداره. اینترنت حالا ممکنه بعضی آشنایانی داشته باشن، قبلا شناختی داشته باشن، فامیل باشه، دوستی قدیمی باشه، اون یه داستان دیگه است. ولی من اعتقادی ندارم به، یعنی به نظرم قابل قبول نیست. بسیار متشکرم. آقای مهندس حمیدی مثل که سوال مجدد دارن، خواهش میکنم بفرمایید. آقای مهندس شاید. حمیدی صداتون بسته است آقای مهندس. قطعا از میخوام قطع شد. سوال دومم این هست آقای دکتر دایی عزیز، این جدا شدن افراد در سنهای بالا، خب پیش میاد، یعنی جدا میشن. یکی این که میخواستم تجربه خودتون چه عواملی هست در این سن بالا به سطح سینیوری در واقع اینا اصلا جدا میشن، و دو این که این نقش بچه ها، خب قاعدتا در این سن همشون بچه دارن، نوه دارن و صحبت ها، نقش بچه هاشون و ارتباطشون با این پدر و مادرها و بالعکس باید به چه صورت باشه؟ این تجربیات شما چی میتونه به ما بگه؟ خیلی ممنونم. اولا جوانان امروز به اولیا، به محض اینکه با هم یه اختلاف دارن میخواد جدا شو. شنیدید بارها، خب جدا شید با هم، خب به این آسونی هم نیست. ما 30 سال 35 سال با هم بودیم، چی همجوری جدا شو؟ جدا چی بشم؟ و میگید رابطه اینا با پدر مادر چیه؟ اونا هوشیارن، میدونن احتمالاً مقصر کی بوده، هم دیدن هم شنیدن هم تجربه کردن. در نتیجه نمیخوام بگم که حق و میزون مساویه، نه، اون که مقصره رو کمتر بهش توجه میکنن، اونی که احساس میکنن مورد تهدید قرار گرفته، مورد طلاق قرار گرفته، اونو بیشتر حمایت میکنه. در ضمن یادمون باشه در حد توان در این سن و سال جدا شدن خیلی مشکله برای هر دو طرف. هیچ کدوم دیگه نمیتونن ازدواج کنن، نباید ازدواج کنن و در تنهایی هم دیگه گفتن لونلینس یکی از عوامل زودرس مرگه. نه، تنها چیزی که من به عقلم رسیده این همه برنامه زدم، کاغذ و کتاب‌های مختلف،
همون مسئله کمپرومایزه. یعنی چی؟ یعنی بپذیریم اینجوریه، ردش کنیم بره کنار، عیب نداره، برای اینکه خودمون هم اشکال داریم. برای بیان نمی کنی ها، تو دلت نگم آره خب این معمولا غیبت میکنه، عیب نداره، حالا من به قول معروف زیر سبیلی کنیم. این یه عامل کمپرومایز برای من شخصا یه عامل خیلی مهمیه و خیلی از وقتا از مشکلات رها شدم و دیدم افرادی که به شو اینو توصیه کردم که بابا یه مقدار تو هم که گفتم براتون 61% مشکلات و مسائل آدمای موفق در زندگی مرد هپلی مرید اینا دارن و چی دارن زندگی میکنن؟ کمپرومایز میکنن، میگه خب حالا این اینطوریه دیگه، مثلا اینجوری رانندگی میکنه، بابا جان ببند اون کمربند تا، نه من میرم تو خیابون، خب باش دعوا نداری برو تو خیابون، شاید خدا نخواست سرت بخوره بیه، یعنی ماشینت بیه جا بخوره، نباید دیگه قور بزنی، نباید یک بار یا دو بار. به بچهاتون هم همینجور، خیلی از افراد به بچه‌ها میگم نه پسر جان، باری جوانا من چند تا مقاله نوشتم، زیر 25 سال پدر دلاره، مغزت رشد نکرده، هنوز سر جاش نیست، اینا را میخوره. اولین عاملی که پیدا میشه بدیه ها، شورت مموری، حافظت، که خودشو میگه آره اینجوریه، اینا براشون بگید یه بار دو بار، یه ولکم کوتاه شورت برای بچهاتون تلگرامی حرف بزنید، بابا نمیخوام لکچر بدی، فرار میکنم، راست میگه. یک کلام پسر جان، من خوندم که این زیاد خوب نیست، خودت میدونی. وقتی میگه خودت میدونی، میره مغزش میگه ای بذار تحقیق کنم، این اینجوری نیست، دمور گیر بده، دمور اون ازیرش در میره، یا برای دوست پسر یا دوست دختر. نری با این بیرون ها، کاملا بده، باید بگی مواظب باش، میدونم بالغی، عاقل، باشعوری، برو بیم. این یه دفعه میگه واو من ایندپندنتم، مادر و بابام به اجازه دارم، حواسم باید جمع باشه. ولی بگی نرو، میره هر کاری هم بخواه میکنه و با افرادی میره معشور میشه که لجیتیمیت نیستن، آدم های حسابی نیستن، ولی بر ضد شما کار میکنن. ببخشید من زدم تو مسائل کودک و نوجوان و الاخر. ببخشید من یه سوال مجدد دارم. این آقای دکتر، شما این مسائلی که اختلافاتی که میگیم مربوط به فرهنگ ایرانیه، درسته؟ یعنی تمام اینا یعنی مربوط به ایرانیه، برای اینکه خارجی ها خب یه مقدار فرق داره اختلافاتشون، ممکنه برای تصاویر رو مجبورن قائل باشن به خانوم ها در قانون اینجا و نمیتونن حق ضایع کنن، ولی خب در ایران میتونه هر کاری بکنه. من یه سوالی دارم که این کسایی که اینجا بزرگ شدن یا به هر حال اینجا هستن، اگر زن، چون فرهنگشون به هر حال شبیه اینجا خواهد، اینجا بزرگ شدن، آیا شما نظرتون اینه که از زن که از ایران خان همسر از ایران میگیرن، اینا وقتی که باعث جدایی زیاد نمیشه؟ وقتی چون دو تا فرهنگ متفاوته دیگه، میان اینجا و بعد از یه مدتی هم جدا میشن، نظرتون رو می‌خواستم بدونم، کسایی که اینجا بزرگ شدن و از ایران همسر میگیرن، یه مقدار ایجاد اشکال میکنه و داشتن، برای اینکه اینا با یه منتالیتی خاصی بزرگ شدن، خیلی از مسائل برایشون مطرحی مهم نیست. برای ایرانی ها چرا مهمه؟ تنها راه مناسب به نظر من اینه که اینا با هم باشن، همو بشناسن قبل از اینکه مسئله ازدواج. افرادی رو دیدم که همه از طریق اینترنت آشنا شدن، رفتن ایران، یک ماه 20 بودن برگشتن. بعد کوتاه بوده جای میگم که ایران چی کار میکردی؟ حتی اینا میرفتن بیرون یه شپرون داشتن، یه نفر با اینا میفرستادن بیرون تو رستوران. چجوری شناختی؟ تمام. یعنی چی؟ و میان اینجا جدا میشن. بله کاملا مؤثره. کسی که اینجا بزرگ میشه اکثرا نمیتونن با افرادی زندگی کنن یا ازدواج کنن که در دوران قبل با یک زندگی خاص خودش بزرگ شده، مگر گفتم این افراد آدمایی باشن ادپتبل، قابل انطباق باشن، بگن چجوری همه ما شدیم اینجوری، ما کی اصلا حاضر بودیم بیم ایران
از ایران بیرون این حالت های داریم، ولی یواش یواش به علت هوشی که داریم بله باید اینو قبول، اینو کن این نکن این باید چی ب... مثلا پدری اکثرا دختر دوست پسر داشته باشه، آف کورس چرا نه، تجربه من اکثر اینایی که میبینم میگم پسر جان دوست دختر داشتیم، میگه نه آقای دکتر نه. البته این مال چند سال پیش ها، الان چیزایی دیدم که ده برابر بدتر از اینجا. بله یه یه کیس دیگه بگم و خداحافظی کنیم. زن و شوهر جوانی آمده بودن پلومن در اون 1911 کندی رود و الاخر اینا داشتن حرف میزدن، آقای گفت تو به خانمش مگه تو نگفتی دیگه اینو ول میکنین، چی داری الان هی با ماشین میبرد این ور اون ور؟ بابا به من کاری نداره، دوست قدیمی منه دیگه. گفتم ماشاءالله چقدر رشد خوب کرده، عالیه. ما اگه بودیم همونجا تفنگ رو برمی داشتیم دق دق دق، حال رشد کرده بزرگ شده خوبه اب نداره. و یک دختر خانم دوست داشته باشه، بابا جون اصلا کل گفتم فرهنگه، یک زن یه مرد میتونه هزار جور معذرت بخواد کسافت کاری کنه، ولی زن باید دست نخورده باشه دست بتر. ولی البته یه حل شده تو ایران، الان خانم ها زدن جلوتر از آقای و این باعث خوشحالی من. آره خوشحال شدم از همه تون، محبت دارید، انشالله که روز شب خوبی داشته باشید. آقای مهندس خیلی متشکر از صحبت ارزشمندتون و همینجور مفیدتون، خیلی لذت بردیم. آقای مهندس محقق شما بله اجازه بدید از طرف هیئت مدیره کانون مهندس از جناب آقای دکتر دایی به خاطر محبت و لطفی که داشتن، صمیمیت و محبت از جان برخواسته ای که دارن در طی این سالها به مهندس قدردانی و صمیمانه تشکر کنم و آرزو کنم که باز هم ما این سعادت داشته باشیم که از این دانش و فرهیختگی و فرزانی و تجربه عمیق عملی که ایشون دارن استفاده بکنیم. سپاسگزارم. من برای شما میکروفون میذارم که آخرین صحبت شما بفرمایید. محبت دارید، منم از شما تشکر میکنم و باعث خوشحالیه که اطلاعات مختصری که جمع آوری کردم تونستم، البته اینا رو به صورت جسته گریخته با کلاینتان در میان میذارم، ولی همه شون رو جمع کردم در خدمت شما، حاصل تجارب به ویژه این دو سه سالی که با وجود این کرونا خیلی اختلافات زیادتر شده متاسفانه به دلایلی که اشاره کردم، با هم بودن، با هم غر زدن، یه جا بودن، چون دوری و دوستی در این گونه موارد بهتره. وقتی صبح آقا میره بیرون دیگه رفته است یا خوب خوبن، ولی همینجوری با هم هی کل کل کردن، همو دیدن، غر زدن و الی همه چیزایی که می‌بینید. برجت خیلی ممنون از همه محبت کردید. وقتی